یکی از اصطلاحات پرکاربرد در سینما و به خصوص فیلمنامه‌نویسی اصطلاح مک‌گافین است. مک‌گافین مفهومی در سینماست که برای اولین بار توسط یک فیلمنامه‌نویس به اسم آنگوس مکفیل در سینما مطرح شد و بعدها توسط آلفرد هیچکاک در سطح عامه جا افتاد. اما مک‌گافین دقیقاً چیست؟ سلام به شما دوستان و علاقه‌مندان سینما. در این ویدیو من مجید فدایی قصد دارم اطلاعاتی در رابطه با مک‌گافین با شما عزیزان به اشتراک بگذارم. خواهشمندم تا پایان این ویدیو با من باشید. اما مک‌گافین دقیقاً چیه؟ مک‌گافین به سرنخ یا ابزاری گفته میشه که بدون اهمیت ذاتی به پیشبرد داستان کمک میکنه. مک‌گافین به شی، موضوع یا مفهومی اشاره دارد که در طول داستان همه شخصیت‌ها در جستجوی آن هستند. در واقع مک‌گافین بهانه‌ای است که شخصیت‌ها در ارتباط با یکدیگر قرار بگیرند و ابعاد روانی خودشون رو به نمایش بگذارند. مک‌گافین می‌تواند اشیای فیزیکی، انسان‌ها، مکان‌ها و مفاهیم یا اشاره مستقیم و استعاری باشد. به طور مثال مک‌گافین برخی از فیلم‌های معروف عبارتند از مجسمه شاهین گرانبها در فیلم شاهین مارک، پول‌های سرقتی در فیلم روانی و اجازه‌نامه‌های عبور از مرز در فیلم کازابلانکا مثال‌هایی برای مک‌گافین فیلم‌های معروف هستند. پس اگر در هنگام دیدن یک فیلم سوال‌هایی مثل اینکه آدم‌های فیلم اصلاً چرا اینقدر دنبال این چیز عجیب می‌روند و یا این کیف قهوه‌ای لعنتی که قهرمان جانش را برایش کف دست می‌گذارد اصلاً چه ارزشی دارد برایتان پیش آمد، بدانید که دارید در مورد مک‌گافین فکر می‌کنید. به عنوان مثال در فیلم گوزن‌ها اثر مسعود کیمیایی تمام درگیری‌ها و تعقیب و گریزها حول یک کیف پر از پول می‌چرخد که جابجا می‌شود. اما در سالن سینما کسی نمی‌پرسد آن پول‌ها چه اسکناس‌هایی هستند و یا شماره سریالشان چیست، چون کیف پول یک مک‌گافین قدرتمند است. من 2 روز پیش این روزنامه رو دیدم. خیلی فکر کرده بودم تو اون کیف چیه. اما فاتی خانم، اگه بخوای بدونی که تو این کیف چیه، حتما من زودتر به سید گفته بودم. اما تفاوت بین مک‌گافین و هدف شخصیت. بین مک‌گافین و هدف شخصیت تفاوت وجود دارد. مک‌گافین موتور پیرنگ است، اما هدف شخصیت موتور احساسات است. چیزی است که شخصیت واقعاً و عمیقاً می‌خواهد به دست آورد و دلیل اصلی همزادپنداری تماشاگر با داستان است. نکته مهم در مورد مک‌گافین این است که مک‌گافین قابل جایگزینی است، اما هدف شخصیت در واقع انگیزه پنهان شخصیت است. به طور مثال شخصیت اصلی فیلم روانی اثر هیچکاک پول را دزدیده، اما هدف واقعی او فقط پول نیست، بلکه او به دنبال آزادی و رهایی است. این هدف واقعی شخصیت است و برخلاف مک‌گافین هرگز قابل جایگزینی نیست. برای تشخیص هدف شخصیت از مک‌گافین 3 قانون طلایی وجود دارد. قانون طلایی اول: سوال: اگر این شی یا چیز را با شی یا چیز دیگری عوض کنم، آیا داستان همچنان کار می‌کند؟ اگر جواب بله بود، پس این یک مک‌گافین است. اما اگر جواب نه بود، پس این هدف شخصیت است. قانون طلایی دوم: سوال: آیا تماشاگر تا پایان فیلم سرنوشت آن شی یا چیز را دنبال می‌کند؟ اگر جواب بله باشد، آن چیز هدف شخصیت است. اما اگر جواب نباشد و آن چیز یا شی از نیمه داستان فراموش شود، مک‌گافین است. قانون طلایی سوم: سوال:
آیا خود شخصیت‌ها در پایان فیلم آن چیز را فراموش می‌کنند؟ اگر جواب نباشد، آن چیز هدف شخصیت است. اما اگر جواب بله باشد و شخصیت‌ها آن چیز یا شی را در نقطه اوج رها می‌کنند، پس آن شی یا چیز مک‌گافین است. کلام آخر این که مک‌گافین قلب تپنده داستان نیست، بلکه ریه‌های آن است. بدون آن داستان نفس نمی‌کشد، اما شما هرگز آن را نمی‌بینید. دوستان راستی یادتان باشه مک‌کافین را با مک‌گافین اشتباه نگیرید. خب دوستان، امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید واقع شده باشه. در توضیحات این ویدیو نام چند فیلم برده شده. لطفاً شما مک‌گافین این فیلم ها رو بگویید. تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خدا میسپارم.